به نام خدا. سلام، من محمد صادق راجی هستم و اومدیم با یه آموزش دیگه داخل کانال حرفه‌ای شو. داخل این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم که چجوری اسکرچ رو داخل سیستمتون نصب کنید. پس با ما همراه باشید. قبل از شروع ویدیو حتما این ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا اولین نفری باشید که از ویدیوهای جدید ما با خبر میشید. برای دانلود نرم افزار اسکرچ من بهتون سایت یاس دانلود رو پیشنهاد میکنم. یعنی شما سرچ کنید دانلود اسکرچ برای ویندوز اگر که ویندوزی هستید و یاس دانلود اولین سایتی هستش که باز میشه و وقتی میایم پایین تر این اسکرچ در واقع جدیدترین ورژن اسکرچه که برای ویندوز هستش که اینجا ببینید نوشته مثلا ویندوز 10 و 11 ویندوز 7 و 8 و حالا اسکرچ جونیور هم اینجا داره که خب ما اسکرچ دسکتاپ که همون اسکرچ اصلی هست رو میذاریم تا دانلود بشه و صبر کنیم که کاملا این دانلود بشه. پس از دانلود اسکرچ یک فایل زیپ برای شما دانلود میشه که باید ابتدا این رو اکسترکتش کنید. یعنی باید نرم افزار ویندر رو از قبل رو سیستمتون داشته باشید که میشه گفتش که 99% سیستم های نرم افزارشون نصب هست. کلیک راست میکنید، بعد اکسترکت رو میزنید و صبر میکنید. ابتدا ازتون رمز میخواد، پسورد میخواد که خب پسورد سایت یاس دانلود اینه www.yasdl.com که همونجا هم نوشته رو شما میتونید کپی کنید. بعد از این دو تا فایل میده که خب این در واقع لینک یاس دانلود داتایاری خیلی مهم نیست و دومیش scratchdesktop.exe است که وقتی روش دوبار کلیک کنید در واقع مراحل نصب اسکرچ براتون باز میشه که خب اینجا گزینه دوم به صورت پیش‌فرض انتخابه. میگه کجا در واقع نصبش کنم، میگه تو همه یوزرهای لپتاپ یا فقط توی یوزر حالا فلان که این خیلی مهم نیست، بهش دست نزنید مگر اینکه بخواید روی مثلا چند تا یوزر لپتاپتون داشته باشه و بخواید داخل یوزرهای دیگه هم در واقع نصب بشه. میگم که فقط داخل همین یوزر نصب شه. اینستال رو میزنم و صبر می‌کنم تا این نوار کامل پر شه. خیلی سریع پر میشه. بله. پس از اینکه اون نوار کامل شد اینجا میاد میگه که کاپریتینگ اسکرچ تری ست کامل نصب شده الان داخل سیستم ما. این گزینه که اینجا میبینید به صورت پیش‌فرض هم فعال هست نشه ران اسکرچ تری، یعنی وقتی الان من فینیش رو بزنم به صورت پیش‌فرض برام اسکرچ رو برام باز میکنه که میتونم غیر فعالش کنم که مثلا بازش نکنه. من میگم بازش کن، فینیش رو میزنم و الان که داره بله اسکرچ رو میاد و برای من باز. بله همین شاید اسکرچ برای من نصب بشه. خیلی ممنون، خدا نگهدار.